دوستان سلام علیکم. میخواستم شما را نید درختار کستنی شدم که فول توخ بقد فول د فیکس لاین تیار کرده معلوم نیست که من ویدیو ما شما نشده ده میتونم یا نمیتونم از لاینینگ شکستنی شدم. ما میخوایم شما هایت از نار کستنی شدم تا شکست درخت کانیفر و این طرف هم توخ فول رنگ لاین و کسته که جور کرده. ما که بسیار زیاد خوش اومد که در صورت لاین بزنم خاطر مرا اندازه شد که اینا را کسته آدماشنده چرکی توخ در د لاین ما اینجا برابر زیست داده شد پیش درخت توخ مطلب اینجا شاید شما پورا درختار تر بینگرین فول د لاین چی و این طرف هم که ما توکن فول د لاین کسته بینگرین دیگه این البته ما پس پشت اینجا درخت که پوچ نه تو فول دیگه شما نمیگرن لیکن اگر ما تر کن شما شاید د لاین شکست انت بینگرن همین طرف هم کسته اینجا بس د لاین بس دیگه همزو خاطر مرا اندازه میشه چرا دیستنس تمامی نه فاصله که ما بین از نه تقریبا فاصله اشیا لیکن مر یک چیز که مرا اینترستینگ معلوم شدی شد که توخ مطلب بعضی از نه کس موٹا ہے بعضی از نه کس بریگه باز همزو خاطر ما میخواست سوچ میکردم که آیا یہ از خاطر ازی شده که مطلب بعضی از نه کم کور مطلب عمرشی کلانتر بوده بعضیش ریزه تر بوده که ترشنده خاطر دیفرنس ما ده یا خاطر ریزی که در اونجا زمین چسته تو خیلی ره اینا کشت نکده اینی کسته قدرتی بوده تو خیلی کونه درخته موٹه بس قدشی هم کسته قدش تقریبا خاموخ لیکن اینا کسته کافی موٹه ہے لیکن رندم است ایتا ترتیب نیه دیگه خاطر اندازه میشه که مطلب بعضی سایز نار کسته آدما کشت کرده از خاطر زی که اینی رای چیز است رای زی هایکینگ والا ایریا رای زی که مثلا کشت است ولی کوم ور طرف هایکینگ از خاطر درختای تازه نو رینا دم راش کس ترتیب داده اون طرف که ما تو من اون سه کس کلو درختای جوان کسان چطور جوانه چرا اون تمام بریک است قداش تقریبا قدری کونه درخت است لازم قدم خاطر نه تیز گرومه لیکن نه بریک است منی این طرح ممکن است که اینا مطلب کونه درختار کٹ کرده باشه بس جایز نه کسی اینا نو درختار کشت کرده باشه برای فورستری کسته. خب دیگه دوستا ما امروز که برای واک آمدم از خاطر دی آمدم که یک هفته است تقریبا مو کسته شور خورده نتونسته کسته اینجا تو خیلی درخت کونه ولیش نشان پارک رم کسته ولیش جگه بس این طرف هم کسته نشان پارک زده که تاکه مردم فهمه که خواه اینی چیز است واک است خواه دیگه ما از خاطر از امروز واک آمدم کسته توخ مردم خواه لیک فریز کرده ما گفتم که لیک چیزه نکرده توخ لیک کسته فریز کرده و نه کسته درو میخواه ولی لیک کسته چیزه کنه درو لیک را بلیشی دریل نه برای فیشنگ کسته اینجا ماده دیگه یک هفته شما شنده باشین که در نیویورک است یک دانه کته چیزا ما مطلب یک هفته پیش مطلب موسم خوب بود اچانک تمپرچر فول بود من تا پرید دیگه امروز خاطر که است اچانک موسم تا دیگه تو برای آدم کلو نقصان مثلا خاطر طرف نورت از طرف نزدیک بادر نیویورک شاید شما شنده باشین ایری کانتی تقریبا گو 27 نفر که است مرد از یخی که است علاقه از اون تمپرچر که جلدی تمام پر بسیار خطرناک ما میگن لیک است فول پورا فریز کرد اینا که است برای فیشینگ آمده در برای که ما خطر خوردم شده لیک نرم چرا که خطرناک یعنی اندازه موشه که کم کسته لیک اون خود ولی فریز کرده که اون که تو خیلی اینجا که نشانی آو مسته جا نشان آو که بلیش کرده اینجا که لیک دیسی کنه که نیتیم فریز کردن ما معلوم شد فول یخک زده ما نمورم پیش چرکی آو که فول یخه فریز دیگه امکانی مایده شده اونیه چرکی اونا است اون پد بورد خواتن برای فیشنگ لیکن بزم یک هفته تمپرچر کافی بدم را تا پردت تمام چیز یخک زده شور خوردن هم شد و امروز تقریبا از 10 بجه بعد کم تمپرچر بال رفت و از مطلب چانس ملاو شد که ما از زیرو اباف رفته نال مطلب 6 است دیگه از تو کنو طرف کم افتاو مست تاوال من زمزه خاطر ما آمدم برای یک واک گفتم که بعض گو لیری دیگه یخی ماه پیش از
شور خوردنش نبیل که گریزه واق کنی وای اونا توخن تر خیمه جور کردن اول اونجا رو بردد این الان خیمه خرسید کردن بس منیزو کست دریل کرده اونا کست اونجا فیشنگ مونه تو خیمه خرسیده که تاک مطلب از هوا که میچله از هوا خود خور اونا بچاو کنه لیکن منیزو این الان انت دریل نسولاخ نه بس چیزی خوری نه برای فیش کرده دیگه هم قصبت لیک بده یک شده دیگه معلوم میشه شما که بدم نفریز کرده از این جگه کسته سگ مگرفته دیگه ما پیش نمورم بله طرف لیک چرا که ما از یخی کلو ترسم خونو یخی شدید بالا کست یخ خوش دارم کنم تمپرچر که این طرف تب سکسه برف زده لیکن مزداره فول ریفریش شدم دیگه مطلب یک هفته بودی که بند بودی زیاد شو خورده نتنیسته یعنی ایزا واقعی کدام منی درخت رفتم که اونی جنگل کم یک ریفلکشن جور کردم که شما کست شیر کنم اما آدم منی نیچر نی خاموشی بس وقت یخنی تو خمر یخ نکرده دستایم کم سرخ شده لیکن تفیل نمونم که یخه بس امزو خاطر ریفریش شدم مزده خب وقت چی مر نمیگرم دوستا خوش باشین جور باشین تشکر از اینکه همتا شما ویدیو رو تونین قد از مو کست جای من شما اگر گو سوال دارین دوباره ایگو ٹاپک میخواین ما سوچ خو ایده خو اپینین شو قد شما شیر کنن ضرور انشالله قد از ما شیر کنن ما کوشش نم که قد شما بگم تشکر